نونم سی چه چین و دلم وام لیساز نیاره شو رو تا کی خو سرم چین و بازی دراره خوام برم آخی برم والا ایچا نواسم زندگونی چین و سیم و دیوالا فاله نداره خواه تا رازه آخی بگوین والا چینو نناله موزلوم آخی کم طاقت والا نچی هر ساله خواه تا رازه آخی بگوین والا چینو نخونه مدلوم آخی کم طاقت جلدی گره بهونه خواه تا رازه آخی بگوین والا چینو نخونه مدلوم آخی کم طاقت جلدی گره بهونه مدلوم آخی کم طاقت جلدی گره بهونه ذکر نستان و خوچه پاسگاه داشته بود من باتم در جیرو بینم موقعم خیلی ناراحت بودم باید چیزی با در جیرو بینه چی رو بینه من خواهم نما برم صدا من درد سر بینم چی و ساعتم چه یا در عالم هم من اصلا نما باز که چطوری مشکل حل کنیم درد سر رو همش چی باز که خدایا زمین سر باز چی اردالی آنسی پاکدم آیا راحتی پیدا کنیم یا برم چی اینو باید توی آخر زندگیمون بیرون کنیم چیده همه آموزام رو بود چی بعضی هم هیگم ماشین بفروش وقتی هم داخل دست به کار من انجام میدم بفروشمش دارتم مشکل چی روزم هوا خیلی اوریه من اینی که نه اصلا زیادی کنه چی کنه باید تو بیده باید داخل زنده ممکنیم شد در چی ده همه آموزان بود این مشکلات نیمان همه یه وقت شد وقتی چی و پسرش اومد داخل زنده ما در زنده ما ناباش آنم خیلی بیننده لیگ ماشین بفروش آقا من داخل موضوع آسان تا برادرم بیامونه با چکی ماشینم بخواب بفروشم اصلا دوام دانشگاه هم رسیم دو زود طرفم به میتونیم رسیده بیای داخل مغازه زاد تا درد سریچ چیزم سر بازرشگاه نمون چه من تا بخاطر همین راه شدیم
حالم خوب و سیگلم نبرده. و واقعا خیلی ترسناکه و تصمیم بیای باز دوباره خودی شاید تمام با بدبختی چی بدم دارم تا این چی خواب یا صرفا میرید باید بدم چند دفعه هم داخل کانالم که چون چه دیدم واقعا خیلی ازت تو تشکری کنم خیلی دوست شدم واقعا نمیدونم چه شرایط تو باید چی سخت شرایطی هست خیلی پسر به کارش داشته بود من دیگه داخل ذهنم نیست و چه بگم هم دارم چه زندگی کنم و چی کنم حالا آمده بیشتر به فکر زندگی کنم چه زندگی درست کنم الان هم از صمیم من قلب من خیلی ازش رو تشکری کنم چند نفری هم بهم کمک کردن واقعا هم خیلی من الان تمام تلاش میکنم چه بتونم آخر زندگیم ده این دو نفر بیرون کنم که اصلا ده ایان هم زامو و باید الان داخل من چه ایرانم خیلی اسم داخل موجودم میتونی سیرس کنی الان قیمت ماشینم خیلی بالای ماشینم جنون شده و چی و الان داخل ایران هم تحریم چه حسو کنن وسیلیت چشین بالا خیلی ایتسنه حسو کرده هم داخل گوجین هم تیم زون ایرانی هم الان بیشتر شو کاری کنن چی کنن اینطوری الان هم واقعا با به فکر کار بوم و بتونیم یه زندگی خوبی درست کنیم سیخم خیلی هم داخل واتساپ خدا میتونم اصلا میتونم جوابشون رو برم خانه بتونم میدونه چی در سخت شرایطی چی خانمم از بریزی داخل واتساپ بهم پیام داده واضح به چه صحبتی کنم اینم خانمم از برزیل خانواده چه واقعا این بگه خواهم کمک خانواده کنم چه اسشون دام بردم بی من ضرب شد اون آقای با توی ایستر چه داخل واتساپ هم برام فرستاده چه فضا باز دوباره همزان آنوزوره و این رو بوده واقعا خیلی ناراحت بیرونه وای آنم هم خیلی ابو برای سرچه کردیم لاما خمم ایده مشکل دارم هزار تا مشکل درد سر دارم وای پاتوش هم گفتم چه با پلیس تماس بگیره خب چی سرت چی درستی کنستیم
معتادیه بهش گفتم با پلیس هم تماس بزنید. تنها کاری که با کنم تو اینه چی داخل زندگی کنم بیرون دهی نظام ایمانه ها بود. درد سر چی درست کنسیم باش تو هم گفت اومدم درست به تو خانه هم خیلی شرایطش خون نیستم. من از این خیلی درد سر چی دارم آب و پیچ زندگی خون بودم. الان هم تمام تلاش میکنم تا برادرم بیا برادر من خیلی به تو خانه و دوست دارم. برادرم او دویسی چه گم به دچه دارم یه زندگی خوبی باید داشتی. چی گم میخوام که چه الان تنها کار اینه که تمام تلاش میکنیم چی اینه داخل زندگی مو بیرون. تو خیلی هم گفته با چی صحبت کن. من با من کار کنم با خودمون چکنم تصمیم بایی بلم و پیدا کنم. منم خیلی الان من با من وکیل جاموس باش مشورت چدیم و با تو الان خودم پیلیتی به همون نیستونی چی بگم باشه مشورتی بگیریم نباید کنیم. با تو میتونی داخل چادر بشینی و من از این قایمه چی بلند لب زاره از این طرفی بلند و بیایم من با آقا و چی بخوام با آقا و چی بعد آقا بیایم خیلی هم ترسه دارم شدم خیلی چا شدم باشم تا بشین وقتی اومدم باشو صحبت کنم مهندس اومده با خاطر درد سرش شب اصلا خوابیدم خواستم بلند یعنی روی برم آب کنم خونه همسا رو بخورم واقعا از کس نرفتم. من داخل اون زانه ایران بالا چون چوبه ایپلم شاید بگم داخل زانه بود یا یک دایده بود داخل چون سایده داخل لاتونو با از این باز از سر چی روز که بیا بالا شما اینجا رضا چی با اون لیست آزو تو چی با اون دعوت کنه چی کنه ماده و نتیجه
رابلا بالا بشه تا میره بیای برام این زمان نکردی ببینیم چیکار داشتی ما در ما هم یادم جریان چی کردین دوباره من چی رو بیریم چینی با هم بره گفتم چلا داخل برام آن باز خودمون بودوی موردی میتونم با آدم باز صحبت هم چیه چند وقت پیش درست من گفتم با تو به صحبت کنیم با هم یه جوری تفاهم کنیم ما با این شیلی و چیزی با این داخل باید صحبت چیدیم و چی شدیم باشم آشتی چیدیم تا یه وقتی باید زنده چید باز باید با همون نساخت و باز دوباره با همون دواچه و پیل ماشین و برو ماشین و نامخمه و نامچو من ده باش اومد داخل صادر داخل حیات بیام باز بارم از اون هی با هم دعوا چی و چی چی و همین چیز در زیان بیرون یعنی در اون زن که خواست گرفتش یا نه؟ الان هم اون زن نجردن اون زن هم داخل خانه الا عقل چند نجردن هم کدن حدسی اینه کدن همون زن خش بسرش با ما درست شدنه اما من میام با تا هم بیام مشورتی بیرون بریم باید کار کنم علی دستوری هرچی بوم در خدمت تا ولی اون موقع که ما تقریبا یه ماده ما پیش می به تمگم که ایتری با هم صحبت کنی که یه جوری یه نامه یه چیز ازش بگیره که حق یه حقوق یه چیزی ازش داره و اینه او آقا وقتی ولیه نیته که مثلا او آقا ماشی میدون بزنه آبادی ساختمون میدون بزنه تا آقا میل دل خوش نبود نیته هیچ کاری الان هم خیلی میگم حالا مادر و همچه پرچیده اصلا دل اول دارم زحمت کشی بنده خدا ولی خودیه وقتی تو زیدی به نامش ماشینه و سیدن بسی به نام آقایی و آقا هم ولیه اون هم یه دوجه ماشی دارم میگم نیو بدارم شکات ما لازم به مادرمو بکنیم یه چی حالا شما شکایت کنید من خودم پشت پرنده تو وای میستم شرایطتون خودی بلدم چیزه یا چیه با چی نگاه هم زنان دیروز هم ملا بهت میگفتم الا هم دیروز با سرباز و چی اومد بیمده دستی که من افراد شدم مثلا چه مرده کی به چی دلیل دستگیر کنه؟ حالا مرده چی هیچی هم ناشتیم واسه چه دستگیرت کنه؟ دلیلش چیه؟ بازم همین ماشین الان ماشین خب ماشین از پیش اون نی ماشین الان پیش خب قایم میشه ماشین آوردیه؟ ماشین قایم شده مثلا نه آمش کنم بیا بگاه ایزنش یکی خوابلندم شنام اون خانه با خیلی تاثیر اون ماشین قایم شده سندش اینه کجاه؟ نه آوردی؟ سندش همه چیش پیشه فقط سندش به نام هنه الان شکایت هم چی شده در جام ماشین توقیفی کنه طوری نیست برو شکایت کن از بابت مادرت اینا که مثلا زحمت کشیدیم و یه چند تا شاهدم داشته باش که آقا مثلا این ماشین من خریدم ما خریدیم میزدیمش به اسمی آقا و مادرمون زحمت کشیدیم ما با هم کار میکردیم آیا چی موزیان از قبل خیلی بلاوستن ما رو پدرمون ما چندی زحمت چشیم خانمون درست شدیم با 1000 تا زحمت چی و بی نمون تش دابی و بالا تو یه چند نفر اومد که نه خانه ما مواسه چیه ما زارنشین رو بینیم چه همه بالاییم که از زارنشین که از ایمان بدبخت چه کدن رسیده مونه داب دولت توی چی اول از با من میخوام که یه توی میاد داخل زندگی دخالت کنه و چی کنه سرمایه شما کلن چیه؟ چی داریم؟ من فقط مغازه چوب پایین باشم سریف چی باز با مغازه و اونا که نوسازن درسته؟ این مغازه هم چی بالای زارنشین اون کن داخلش و فقط همین ماشین و آدم عملاس کار اگه چیزی زیادی به اسم اونم نیست همین ماشین تنها یعنی به اسمشه یا چی؟ همین ماشین تینا اسم نوشتیم یعنی اون ساختمونه که مغازه که اونجا به اسم خودته به اسم کی؟ اسم خودم برادرم فقط یه 60 میلیون ازش وام گرفتیم از این پدرم به وام گرفتیم که به این ساختمون درست شد خب اصلا این میتونی کار کنی اصلا قیدشو بزن به نظر من اگه آدم اینجوریه من که نمیگم باباتو نخوای اینا شاید باباتون دوستتون داشته باشه ولی در کل بهت میگم وقتی آدم اینجوریه قیدشو بزنی بهتره هم ماشینم نخواست کن اصلا برو چلا ماشینم کردن کار دانشگاه ما باشه انجام میدم و
وسیله آمسی مغازه آخه تا دوی شرایط ایران دوری چه ماشین دمی تلویزیونی قبول دارم شرایط بالا الان خیلی کشیده خیلی شرایط سخته تا زندگی کردن. اون ملات تحریم هم چیز و همه چی مرتب همه چی کشیده بالا همه چی جون والله نمیدونم اگه میتونی شکایت کنی چند تا شاید بیاری من وای میستم پشت پروندت هر کاری از دستم بیاد کوتاهی برات نمیکنم. آن دست نکنه خواهش میکنیم. ولی این که مثلا من بیام بگم حتما واقعا بیاد این وسیله رو یا این ملک رو به اسم تو بزنه نمیتونم این کارو نمیتونم چون به اسم خودشه ولی هم هست آقا میگه من زحمت کشیدم تو میگی من زحمت کشیدم تو میگی من زحمت کشیدم. حالا گرد سندخ این هم دارم چوی همه خانم چی داخل خانه علاقش بدم با همه داخل چه فاطمه و اینون هم دزیلی قصد داشت میخواست حالا شکاش کنم چی داخل زندگی مبلدن دوم شکاش کنم تو میتونی شکایت خانومه رو کن چرا این اومده بین ما جدایی انداخته و میخواد بگه به اصطلاح جوری مثلا بابا اون گول بزنه سرمایه شد چیزی شو ازش بگی بعدش هم ولش کن. اصلا کدام این شوهر به این نخش قصهش فقط خواهم کار ما کنیم باید چیکار کنیم ببینیم چی میشه. اونی که من میرم خیلی زنده از این حرفا اصلا گم پدرم کدام خیلی اصلا پدرت هم خب خامش شده گوشش اگر اصلا همش گوشم مخالف جوری یا با ما هیچ نه رفتایی که حالا این بچگی هم خودم مخب خانو به تو بیچی اصلا شاهدم بیچی خب اینونه جفتم داخل مصادر کو بینیم اون رو یا اگه بچگی هم بجرفتم این صادر هم بجرفتم بذار تا حرفت چیزی با ما دعوا کنه چی چه اینجوری شده اصلا قدم خودم نمونم یه آدم میره بولی بی الان اینجوری و بیده یه نامه یه چی هم نیست مهم چرب خوابلای این به پرسید یه چی و ما هم برم دستیم کنم من خیلی تحصیل آدم ما هم نماشون چی باید نگاه کنم منم بلیس یه چی میاد دیروز اونه دنبال چین تا او پایین نه ببین شما که دزدی نکردینه کار خلافی هم انجام ندادین دوام نکردین که مثلا پلیس بخواد بگه نهایتش پلیس شما رو گرفت میگه آقا چرا مثلا ماشین رو بردی میگه آقا به این ده ما یا خانواده بودیم کنار هم با هم خوب خوش خورم تا اینکه مادرمون رحمت خدا رفت بعد یه مدتی هم خوب بودیم این زن اومد تو زندگی ما رو اینجوری کرد و میتونی از حق خودت دفاع کنی الان من میخوام کار کنم شما فقط تنها کاری که میتونی کنی میتونی شکایت کنی که آقا مثلا یه شاهد داری شاهد یه چی هم خواهد الان نمام چی بگم ماشینم پیش موبیل چون واقعا جواد چیزی که به اسمشه تو این قانون مال طرف خودشه من تونم خیلی خسته شدم میاد من با دست دادن نکنه تشکر سم حالا من حالا هر کاری هر دستوری بود ما در خدمت شما هستیم آقای حسین پورمهندس شما آدمی بودین آدم خوبی بودین کمک مردم میکردی حالا بی حال و روز افتادی هم آن دخمت نه حالا من باید شدم یارم نیست حالا هم ما دنبال زندگی خون بویم چی بود دان یک کلند از زندگی ما نابود شده 20 سال تا با اون دعوا که بود چی دوم از هیرو باز دوباره با سرباز یا ترکش کن بابا ولش کن برو زندگی خودت تا بساز آنها میخوام همینجوری برو برای خودت تلاش کن همین کارم میخوام کنم آدم میرم بخوام نمیتونم تو بیدیم بفرما شدون حالا شما این ماشین تنها به اسم خودشه درسته؟ همین ماشین تنازی به نامش بده این ماشینم بهتون منم کار نه انجام بدم منم تا برادر من میخوایی خواب یا مادر اگه گوش به من میگیری جوونی میتونی کار کنی میتونی به دست بیاری هرچی که خواستی به نظر من ول کن خودتو درگیر اینجور مسائل نکن برو یه جای قرضی قله‌ای چکی یه چیزی بده ماشین بخیر یه چیز سبکتر که بتونی کارتو رواز بده این که بخوای یه ماشینه چون شما مغازه اونجا به اسم خودتونه اونم میتونه فردا بیاد اونم میشه بگه آقا من ساختمون مغازه به اسم این آقاه یا به من بده خیلی با هم درستی کنم من از خودتون سلام میگونی به نظر من که بدش کنی بذار زندگی خودش کنه شما زندگی خود مثلا من کاری بهش نوشتم بعد دهه یای گامی
برم اخ کنم و نمیدونم چی کنم و پیدی خامو من دارم دیدو چند وقت پیش همین زمینم یه آقای گفتم تا حالا داخلش بموده خواهم در قول چی همومم از ایران اونم نمیتونه مثلا تا آخر عمرش مجرد بمونه، باید زن بگیره، ولی خب نه این زن. آخه من همین به همینو باید میگم اولا یه چیز بهتری پیدا کن. این خانم که نخش یا با همو دعوا کنه چه ماشی به نام شیخ هم به نام شیخ همینجوری با همو دعوا خب تو خود باید زودتر اقدام میکردی، یه زنی یه چیزی براش پیدا میکردی. اصلا مدام باید چکنی واقعا این شرایط دنبال چی و طرفا برادر و حفظ کار اصلا که حقوق این چرا یه خود داخلی چرا بیان به مالم چه خود خزقش میتونه چی الان هم حقوق رو کنم پرداخت چی ما باید چکار کنیم و یه داخل زندگی میکنم مون بیرون در اصلا همون زندگی مون تشکیل میشه. آقا رضا شما من نمیگی بیا وام از باباتون گرفتی 60 تومنه، وام 60 هزار جیتون چی مقاصده ماشینم چند تا مال به اسمونه یه دون شده جهانی مال شما. خب شما اگه میخوای که ماشین تو داشته باشی باید قیمت گیری کنی، یه مبلغ قایقت قیمت شد مابقیش یه دانگش هرچی هست بهش بپردازی 60 تومنشو بدی. آقا اونم پولشو میخواد، الان اون آقا میخواد زیاد زندگی تشکیل بده، شما رو آقا نخواسته دیگه، درسته؟ میخواد یه زندگی برای خودش تشکیل بده، یا بدبخت میشی یا خوشبخت میشی. باید چیزی تو دست بالش باشه یا نباشه. من پیرمرد نمیتونه بره کارگری کنه کار کنه. اگه تو میخوای مثلا به دادگاه و پاستگاه و اینا نکشه، باید یه جوری با خودت برادرت هر جای دوستی آشنای فامیلی اووری هر جا کسی آشنا دارید دستی چیز ازش قضیه به این بدین که شب کار کنده بشه. و نه جناب عالی اگه شما رو گرفت رفتی زندون یه سوء سابقه براتون تشکیل میشه، بعد خواستی بینی سر کاری جایی استخدامتون نمیکنن. چرا؟ چون شما سابقه دارید. راست داخل ایران همه جوریه. حالا شما اصلا کلا همه جای جوریه. شما تنها کاری که میتونید بکنید اینه که یه جوری رد و بدل کنید بره، چون نمیشه، واقعا نمیشه. آقا خودتو بزن جای رو. میشه مثلا اون ماشینمو نمیخوام، مغازمو وام گرفتم به تو میدم دادم نمیخوام. الان ما هم کدن بازو بمیریم این مادر ممکن ارسی و چی الان شکایت کنم یه چی هم دستبان نجیدم الان خواهم بازو بیر خب آقا اصلا ارسی هم چیزی دستبال تو گرفته باشه و چیزی شما دیگه نداریم، یه مغازه و همین ماشینه و چیزی دیگه داری. خب مغازه میگی به نام خودمون وام هم از اون گرفتینه، نمیخوای وامشو بهش بدی؟ میگم گم یه تایی بود چیده همون ماشینه و وام بده به مادر داخل زندگیمون برای بیرون اصلا شکایت سیکنی هم خیلی هم هزینه و چی دارم. همینو میگم یه جوری باشه قرض کنید وسیله چیزی جایی دارید بفروشید پولشو بهش بدید. یا اگه اون میتونه بخره پول داره الان خب از شما اون خریداری کنه. پیل داشت نیومد نظامی و پیل ما هم نظام نموم داریانم و دیده وقتی که او خانه و سر اومده کلند از این زنده ما نابود من نیزا باید کنیم. حالا همین که بهت گفتم من خواستم شکایت کن منم میام پشت پرونده وای نیستم دفاع میکنم ازتون. برادر من ولی باش یه جوری مسلط آمیز بابا پدر و پسرین غریبه نیستی که مثلا بخواید با هم کنار نیاد. درست همینه دادگاه پاسگاه خوبه درسته قانونی ولی طول میکشه، اذیت میشی بری و بیا از کار و زندگی و درس و دانشگاه همه چیز زده میشی. آقا چیل خیلی اصلا درد سر اصلا ما درستی گم پدرم خیلی من اذیت شد چی شد داخل خانه بسم بیرون. این دیگه شرایط زندگی این دیگه رسم روزگارش، یکی هست خوب یکی هست در
اینا دیگه نمیشه کارش کرد. خوی اخلاق خودش اینجوری بود. حالا این دوتا راه من به شما گفتم. حالا تصمیم دیگه با خودتون. خواست شکایت کنید، شکایت کردین زنگ به من بزن، نکردین هم یه جوری تفاهم به هم رسیدیم هم خوب بهتر. نه من باش تا برادرم بیا باش مشورت کنم نمیم چیکار کنیم. از اون ور اگه کسی فامیلی کسی نداره که به تو پول قرض بده، من رفیقم هر زنجی هرچی هم داشته شو بزنم اشکش و پید هیچ قضی بهم نیده. خیلی وقت هم زنجش رو زنم بسی یه موجود هم پید بهم قرض نده. نزدی بیدندگان دانم بانکدم کنم وقتی حسابم زیاد پول چی هم داخل شده بود وام چی هم زیاد به آدم نیده. آره دیگه معادل حساب وقتی نداشته باشی وام نمیده درست. چه بگم وام یه چی بجنم برم شو هم وام بهم تعلق نیجه. خب حالا ببین میخواد چیکار کنیم؟ ما هم دیگه کم کم بریم یه جایی هم خواهش می‌کنم اختیار داریم. حالا سری بعد اگه خواستی بیا داخل دفتر باشه یه مثلا چیزی. حالا اومدم زیر بازدبار با سرباز تیم ما باهاش بگم بعدا چی حالا دیروز شما بی اصلا هیچ با خودشون یا بگم مدرش داشتین یا چی نورده فقط دیگه یک یا بیاری بینتون که بخواد با هم تفاهم کنید. شما چی بخواید مستقیم برید پیش اون قصد دیدن شما نداره، شما قصد دیدن اون رو ندارین. یکی باشه بینتون باشه حرفاتون رو به هم برسونه که ببینی میتونید تفاهم کنید. اگه دید به تفاهم نرسید برو شکار باش تا علاج کنه هم عدیل با سرباز تیم هم یه وقتی گم یه چی بهم بوده تا نمی‌کنم. بعد یه خود باش صحبت کن همین رو بهش بگو وقت هم می‌کنیم اختیار داریم. وظیفه مایه‌ها من سال من زیاده چی گفتم ما دیگه باشتم. بفهم خب آقا رضا ما در خدمتتون هستیم. سلام باش. وقتی ازت تشکر. سلام. چی نام داشت شما؟ نام چه دا؟ براتون حالا باش برادر من بیا باش مشورت کنیم. باز کنیم. باز بالا یه درد سر چی درست کنیم سیما. وقتی و وقت مستوین داخل زنده میکنیم بیرون. آموزان آقای چی دم ببینیم آفیش هم زیر مورد چه اصلا در بینیم. با طوری رو بیریم. باید کار کنیم. داخل زنده مو بیرون کنیم. بس چی درست نکنیم. ولی وقتی اون وقتی خیلی آقای پراتو بهم پیام دان چو ما آقای چی رو صحبت کن. من درست میگو. نه عمل دستی بچینه سابقه و چی بزنه چی نه نیو بی برفتم سکار. نو باید منیم با چی نمیگه طوری اصلا در حدث قدم چون بخواب برش چی در نمی آموزان تو بود چی و من واقعا هم حق داره توی داخلی توی داخل زنده که میش بیرون چی در باز بالا هی درد سر چی درست میکنه چی کارش بخیر کنیم ما باز بالا هی درد سر درست کنیم و چی درست کنیم من خیلی پیام دانم من نام چکار کنم اینا کنم داخل زندگی کنم بیرون خون باید بیستم دادم زندگی تمیزی کنم هیچ درد سری چی بخوام بیرون واسه همش درد سر همش بر چی
کنم باید با برادرم بریم چیکارتی خانه برم کنیم یا چقدر مال این چیو آقای برادر آیا بیننده هم که باید به برادر زنگ بزنی یا بهش بگوی چه زودتر بیاد درسته میگفتم باید چند خیلی زنگ بهش بزنم میگه چه کنه الهی چی تا باز بالا گفته تمام مشکلات شما به خاطر خانم بتوله واقعا هم از اون نیست چی بگم خانم بتول تمام این تقصیرش تمام این مشکلاته من اصلا این حرفا لیتیال به ذهنم نیرسه اونم دقیقا هم با تو چی بخوام توضیح بدم که نه اینو همش لازم خمونه و این تقصیر زفت این خانم با پسرشه اصلا رفتی به خانم بتولم نهاره درسته چه من وارد زنده خانم بتولی چی رو بیام این چیه هم خدا عادی همه کمچ تمام یه شاهد یه لمچه الان بیام حال روز خمه ولی قصد هم خانم بتول نیست و چی بعضی بیننده لم اینجوری فیچی کنم قصد این پسر معتادی خانه با خانم خوش ما باز با خیلی ها گفتیم به دنبال زندگی خودت باش منم باید همه جوری هم زندگی خودم درست کنم و چی نه بعضی بیننده هم بازو به خانم زوله صحبت شده چون این فرزاد ازش کنم واقعا من بهش میگم با پلیس تماس بگیره من بخوام داخل این دردسر خیلی مشکل چیزی میزاد کنه یا با هم آقای برادر مشکل خودم حل کنم بعد دوباره برم باید چکار کنم واقعا هم خیلی هم خودم دلم براش سوخت خشت تاپسش داخلی بیامونه و چی خیلی هم گفتیم برای مدتی از اینجا برو واقعا هم خودم بزارم اونو باید چکار بعضی هم آقای پراتو گفتن چرا دیروز فرار کردیم من هم اپرام نچینم میرفتم بازداشتگاه برام یه سابقه چی درستی بی که اصلا بخواستم برم سر کار یا هر چیزی من ران ایران اخراج میشه خیلی ها گفته زیر برا واقعا هم هیچ دایی که در تو کار کنم من اصلا دیگه کاری بهش ندارم اما چی من میخوام زندگی خودم درست کنم اونم تازه به برادرم بزنم بینم چه یاری فردا با این روزی ها چیه پادکستون گوشینم بندی داره واقعا چیکار کنم طرفی چیره پدر بیاید چیزو با ما دعوت کنه چی کنه پادکستون هم چیزی گوشیش بندی داره بزن خد نیره یا چیزی دیگه اون باید که ما تلاش بکنم باشه که باید کن من باید بلند یه چند ساعت اکنم بخوام مثلا کامل بکنم تلیفون مواظب بود
کنم یه جت دوشی بشین اونجا سال واقعا هم خیلی ازش تشکری کنم مثل دو قصهش یاد دارم